حدود سالهای 89 90 بود که مادرم یه سفر اروپا رفت و من ازش خواستم برام CD آلبوم جدید ویسنت آمیگو رو بخره و خب لحظه شماری میکردم که CD برسه دستم و گوش بدم این آلبوم رو. این به این خاطر بود که بعد از آشنا شدنم با ویسنت آمیگو این اولین آلبومی بود که میدونستی که قرار منتشر بشه و باید منتظرش میموندی. برای همین خیلی جذاب کرده بود قضیه رو. خب آلبوم رسید دستم و قطعات آلبوم رو گوش دادم و خب مثل همیشه فوق‌العاده بود. اون زمان من توی حال و هوای سالهای آخر دانشگاه بودم و داشتم درسم رو تموم میکردم و دورانی بود که توش خب میشه گفت دوران قدم زدنهای اطراف میدون نقش جهان و کاخ چلستون و اینا بود. انتهای این آلبوم یه قطعه‌ای بود به اسم لا استریا که معنای تحت لفظیش دقیقا میشه ستاره و به نظر من واقعا ستاره‌ای بود در انتهای این آلبوم. با اون زمان من خیلی اینو گوش میدادم و همیشه وقتی این قطعه رو گوش میدم تصویر چلستون میاد توی ذهنم و انگار که اون پولگارها و آلزاپوها و پیکادوهایی که ویسنت آمیگو توی این قطعه میزد با تصاویر چلستون و درختای سرسبز بهاری اون زمانش برای من انگار عجین شده بود. این قطعه برای من یکی از زیباترین تانگوهای ویسنت آمیگو هست و همیشه دوست داشتم که این قطعه رو بنوازم روزی. پاسئو د گراسیا اسم آلبوم هست. پاسئو د گراسیا در واقع یه گذری هست که بارسلون رو به روستایی به اسم گراسیا متصل می‌کرده و توی قرن 19 به یکی از اصلی ترین خیابون‌های بارسلونا تبدیل میشه. پاسئو د گراسیا نماد هویت بارسلونا به عنوان مرکز هنر، فرهنگ و نوآوری. شاید انتخاب این اسم خیلی هوشمندانه بوده برای این آلبوم. شاید جدای از این که ویسنت آمیگو یک تجربه زیستی توی اون موقعیت مکانی داشته، شاید هم بشه گفتش که این نمادی هست از نوآوری که خود ویسنت آمیگو در قطعات این آلبومش لحاظ کرده و با شنیدنش میشه متوجهشون شد. خب آلبومو که باز میکنیم و بروشور رو که میبینیم، در کنارش طراحی جذاب این CD که تا اونجایی که من اطلاع دارم آلبوم های ویسنت آمیگو توسط شرکت سونی تهیه شدن همیشه. وقتی که صفحه اول این بروشور رو باز میکنیم تصویر جذاب از ویسنت آمیگو میبینیم به اضافه 2 از اشعار قطعات اول آلبوم و همینطور وقتی که به صفحه بعد میریم باز یک عکس جذاب دیگه ای هست به اضافه تعداد دیگه ای از اشعار به زبان اسپانیایی. و توی صفحه بعدی هم شعر قطعه لا استریا و توی این قسمت اسم قطعات و مشخصاتشون نوشته شده. یکی از نکاتی که احتمالاً برای خیلی ها میتونه جذاب باشه اینه که در آلبوم های فلامنکو یک نوازنده میتونه از چندین خواننده استفاده بکنه، یعنی برعکس سایر آلبوم ها که منتشر میشه و شما مثلا ممکنه ببینی که یک خواننده وجود داره و شاید از چندین نوازنده یا آهنگساز استفاده میکنه. در فلامنکو در اصل
یک نوازنده میتونه به عنوان محوریت آلبوم از چندین خواننده استفاده بکنه. توی این آلبوم بیش از 12 تا خواننده تو ترک‌های مختلف هستن. اگر بخوام اسم معروفاشو بهتون بگم: نینیا پاستوری، انریکه مورنته، لین کورتس، آلخاندرو سانز، استریا مورنته و سولیا مورنته. خب احتمالا خودتون میدونید خیلیا که استریا مورنته دختر خواننده معروف انریکه مورنته است و سولیا در واقع خواهر استریا هست و او هم خواننده است و رقصنده و تا اونجایی که من در رابطه باش تحقیق کردم سولیا هم یک خواننده است و رقصنده، ولی یه مقداری فضای کارش فضای مدرن تر و سنت شکن تر هست. توی این بخش 2 تا قطعه هست که میبینید: بولیرو دل آمیگو و پان کالیانته، که بولیرو دل آمیگو به خوزه ماریا تقدیم شده که از نزدیکان ویسنت آمیگو هست و پان کالیانته. این 2 تا قطعه درشون گیتار الکتریک هست که نوازنده گیتار الکتریک تو هر 2 تا قطعه خود ویسنت آمیگو هست. و در قسمت سمت راست صفحه یکی از جذاب‌ترین بخش‌های این آلبوم می‌بینیم جایی که میشه گفت بخش تشکرهای آلبوم هست. احتمالاً ما اینو فهمیدیم که ویسنت آمیگو بسیار انسان قدردانی هست. اینو هم از توی قطعاتش دیدیم که تا الان توی تمام آلبوماش همیشه قطعاتی بودن که به یک نفر تقدیم شده که اون یک نفر از نزدیکان اون بوده و همینطور در مصاحبه هاش و همینطور در نوشته هایی مثل این توی این آلبوم ها همیشه این رو دیدیم. و از توی این بخش از تعداد زیادی از آدم ها تشکر کرده، کسایی که توی تولید این اثر کمکش کردن. اما یه چیز جذابی که توی این بخش هست اون لحن ادبی و شاعرانه‌ایه که ویسنت آمیگو برای این تشکرها استفاده کرده. چند نمونه‌اش رو ترجمه کردم براتون میخونم. به عنوان مثال: از خانواده مورنته که یک بار دیگر درهای زیبایی آندلوسی را بر من گشودند، از آلخاندرو سانز که دردهای من را از آن خود کرد، از آندرس مریدا برای جادویش، از خصوص و برخیدا برای زندگی که به من بخشیدند و میبخشند. و از این دست جملات خیلی زیاد توی این تشکرها هست. در تکمیل اون صحبتی که گفتیم خیلی براش این تشکرها مهمه، یه جمله این پایین نوشته که لطفاً چیزایی که فراموش کردم رو یا کسایی که فراموش کردم رو یادم نیارین، چون حس مرگ بهم میده، خیلی حس بدی بهم میده. و در نهایت یه جمله بسیار زیبایی و تاثیرگذار میشه گفت انتهای این بخش نوشته که معنیش این هست: امیدوارم این نوت‌هایی که تقریباً همیشه میگریند برای کسی شادی بیاورند. خیلی قابل تأمل. و در نهایت هم که اسم خودش رو اینجا نوشته. یه چند تا نکته ریز دیگه که توی این تشکرها هست، مثلا تشکرش از کورداس داداریو، سیم‌های داداریو هست که میشه تقریبا با اطمینان گفتش که احتمالاً کارهای این آلبوم با سیم‌های داداریو ضبط شده. و نهایتاً میرسیم به صفحه آخر. اینجا میتونه برای بچه‌هایی که یه مقداری در رابطه با استودیو و ضبط و تجهیزات استودیویی کنجکاو هستن و شاید بخوام بدونن که نوازنده‌های بزرگی مثل ویسنت آمیگو با چه تجهیزاتی ضبط میکنن و کجا ضبط میکنن کارشونو، اینجا استودیو اناره رو نوشته که گویا مدیریتش با لارنس سرانو هست.
من وبسایت این استودیو رو رفتم و توی بخش تجهیزاتش رو نگاه کردم و توی بخش میکروفون هاش میتونم بگم که حدود 6-7 تا میکروفون داشت این استودیو و یه سری ویدیوهایی هم توی یوتیوب ازش دیدم که توی اون استودیو ضبط شده بود، نه از ویسنت آمیگو، از نوازنده‌های دیگه، که سیستم ضبطشون رو به این صورت بود که حدود 6 تا 7 تا میکروفون رو میذاشت. یه سریش به صورت مچ پیر بودن که استریو گذاشته میشدن، میکروفون های دوال بودن یا مثلا یه تعدادی میکروفون عقب‌تر گذاشته میشدن. اما اصلی ترین میکروفونی که اون وسط بود و صدای اصلی رو میگرفت، همیشه گفت با ارزش ترین و گرون ترین میکروفونی که توی اون استودیو بود میکروفون آکاجی C12 VR هست. یه میکروفونی که حدود $6,000 قیمتشه و ما میتونیم یه جورایی اینطوری بگیم که صدای گیتار ویسنت آمیگو که این سالها برای ما خاطره ساخته عمدتاً با همین میکروفون خاص سبز رنگ گرفته شده. و در ادامه هم خب به خاطر بحث کپی رایت کمپانی های طرف قرارداد 3 تا از خواننده های مطرح رو نوشته، مثلا استریا مورنته که طرف قراردادش کمپانی امی میوزیک هست و آلخاندرو سانز که کمپانی طرف قراردادش وارنر هست، وارنر میوزیک، و نینیا پاستوری که کمپانی طرف قراردادش سونی میوزیک هست. اگر شما هم حس و تجربه‌ای از این آلبوم یا این موزیک دارین، حتما برام بنویسید.